دوست عزیز من سلام، امیدوارم حالت عالی باشه و خیلی خوش اومدی به فال امروز خودت. میخوام نیت کنم اگر کسی توی زندگیت داره مشکل سازی میکنه از هر لحاظی، احساسی باشه، مالی کاری باشه یا هر چیز دیگه ای، میخوام اون شخص رو بهت معرفی کنم از اسم و مشخصاتش و تصمیماتی که داره، کارهایی که کرده و از تو پنهان هست و کلاً اطلاعاتی راجع به این شخص بهت بدم که از گزند این شخص در امان باشی و بتونی که اگر نقشه‌ای داره اونها رو برملا کنی یا به نفع خودت از یه دردسری بیای بیرون. خب دوست عزیز من، اگر همچین شخصی توی زندگیت احساس میکنی هست، این فال میتونه به درد شما بخوره. نیت کن. میخوام بدونم از اسم و مشخصات کسی که تمام مشکلاتتو میتونه زیر سر این شخص یا اشخاص باشه. به امید خداوند به کمک کائنات برای تو و شناسایی این اشخاص یا شخص قهوه برگردونده میشه. و بهتون بگم از اسم و مشخصاتش توی قهوه حتما میاد و بهتون معرفی میکنم و کلا راجع به خصوصیات اخلاقی یا کارهایی که میخواد انجام بده، تصمیماتی که داره، از 2 دست کارت تاروت براتون استفاده میکنم. توصیه میکنم تا آخر این فال همراه ما باشید. خب بریم سراغ تفسیر فال قهوه و در ادامه کارت های تاروت. ببینیم که مشکلات شما از چه کسی داره نشأت میگیره، اسم و خصوصیاتش، افکارش، کارهایی که میخواد انجام بده. خب من خصوصیاتی رو دارم میبینم که گفته میشه این شخص کسی هست که گاهی به تو نزدیک و گاهی از تو فاصله میگیره. اون موقعی که احساس میکنه ضربه‌ای به تو وارد کرده، با خوشحالی از تو فاصله میگیره. هر وقت که فکر میکنه که باعث فاصله یا جدایی بین تو و اهدافش شده، خیلی سریع حتما که از اون معرکه خودش رو دور میکنه. رد پای این شخص با این که عمیق هست توی زندگی تو، ما میتونیم این رو بهتون بگیم که طوری کارهای خودش رو پیش میبره که مطمئناً جایی از خودش یا ردی از خودش بر جای نمیذاره و میشه گفت خیلی آدم تیز و بزی هست و تنها شما نیستید که باهاش میتونه مشکل داشته باشه، افراد دیگه یا اشخاص دیگه هم هستن که بلا تکلیف گذاشته میشه مسیر زندگیشون توسط کارهای این کسی که حتما از اسم و حروف اسمش بهت خواهم گفت. دوست مهربون من، از خصوصیاتش بهت بگم که بهتر بشناسی. یا صدای واضح و رسایی داره یا حرف زدنش طوری هست که تأثیر عمیقی روی شخصیت تأثیرگذار زندگی تو و آدمهای دور و برش داره. گفته میشه که این شخصیت تریبون داره، حرفاش شنیده میشه، مورد توجه قرار میگیره. اگر این قسمت فال رو ببینی متوجه این میشی که 4 پایه زیر پاشه، یعنی جایگاه داره، مقام داره، حرفش برو داره. مشکلاتی که شخص مورد نظر برای شما به وجود میاره مشکلاتی هست شاید مقطعی و قابل حل ولی مداوم، یعنی سنگ اندازی های کوچیک کوچیک رو به وجود میاره به امید اینکه این مشکلات یک جایی روی هم تلمبار بشه و باعث بشه این شخصیت مشکل ساز زندگیت به هدفش برسه. هدفش دور کردن شما از موقعیتی هست که نسبت به اون احساس خطر میکنه. شخص مورد نظر به عنوان یک رقیبی که میتونه ریشه داشته باشه، میتونه جایگاه داشته باشه، به تو نگاه میکنه. تو رو به عنوان رقیب برای خودش میبینه. میترسه شما جایگاهی رو ازش بگیرید یا اینکه چیزی رو مال خودتون کنید که این شخص احساس میکنه فقط برای خودش هست. از حروف اسمی میخوام بهت بگم حرف دال رو تا به اینجا داشته باش، حرف ر یا ز، حرف میم یا نون.
یکی از این حرفا هم تا به اینجا اگر باشه توی حروف اسمیش کافی هست. هرچقدر تعداد حروفی که خواهم گفت توی سینی، نعلبکی قهوه و فنجون قهوه بیشتر باشه، میتونه مهر تایید پررنگتری از طرف این فال برای نیت شما زده بشه، برای اینکه مطمئن شی شخص مورد نظری که میتونه درد سرسازی کنه توی زندگی تو دقیقاً همون شخصی هست که مد نظرت هست و توی ذهنت هست و باعث میشه شک‌هایی که در دلت هست اونها رو به یقین تبدیل کنی. میگه که شخص مورد نظر مثل عقربی میمونه که زهر خودش رو سر بزنگاه وارد میکنه. خیلی با سیاست هست و کسی هست که حرکت نمیکنه مگر اینکه بدونه به هدفش میرسه. من این شخص رو میبینم به دنبال این هست که زهری به شما وارد کنه. خیلی مراقب باشید تا به اینجا به خاطر یا یه پاکسازی یا به خاطر یه نظری که گفتی یا به خاطر یه کار خیلی خوبی که کردی، شخص مورد نظر نتونسته اون زهر خودی که داره رو به شما وارد کنه و گفته میشه شما در امان بودی، ولی احتیاط داشته باش که شخص درد سرساز خیلی به دنبال این هست که خدای نکرده زیر پای شما رو خالی کنه. همونطور که در اول قهوه گفتم بهتون، گاهی وقتا خودش رو خیلی به شما نزدیک میکنه و گاهی وقتا از شما فاصله میگیره و یا ممکن هست حتی قطع ارتباط کنه. حرفهایی که میزنه گفته میشه حرفهایی هست که میتونه امیدوار کننده باشه ولی بیریشه و اساس و بدون پایه و دلیل هست. مراقب خودتون و تصمیم گیری هایی که انجام میدید به واسطه اخبار یا اتفاقهای خاصی که این یه نفر براتون انجام میده باشید. مواظب باشید توی نقشه برنامه ریزی شده توسط خود این شخص قرار نگیرید. چرا که من میبینم مدام با تلفن با حرف زدن تنها نیست، این یه نفر داره مشورت میگیره از یه نفری برای برنامه ریزی هاش، برای نقشه ها و خیال هایی که واسه شما داره حرف میزنه و مدام داره از یک نفری خط میگیره پشت تلفن و یا اطلاعات و ریز کارهای شما رو به یک نفر دیگه داره میده. میتونه شخصیت فضولی باشه این کسی که میگم درد سرسازی میکنه، میتونه کسی باشه که آمار تو رو میده یا کسی باشه که نقشه و برنامه ریزی داره و این نقشه و برنامه ریزی ها رو به واسطه زنگ و تلفنی یک کسی داره بهش یاد میده. سینی قهوه من میگه که شما این یه نفر رو کاملا میشناسید چه کسی هست، چرا که از تمام کارها، خصوصیات و اخلاق و رفتاری که داره در قهوه گفته شد تا به اینجا براتون و مطمئناً بعد از این هم براتون پیغام‌های شوکه کننده‌ای حتما این قهوه خواهد داشت. ولی حواستون جمع باشه که میگه این یه نفر درد سرساز یا مشکل ساز زندگی شما به هیچ عنوان تنها نیست و کسی هست که مدام داره خط میگیره یا اطلاعات از شما به اون یه نفری که باید بده داره میده. آیا تا به آینده و در آینده دور هم این یه نفر میتونه کارهای خودش رو همینجوری در آرامش پیش ببره؟ من کارمایی رو دارم میبینم که متوجه حالش خواهد شد و این قول رو بهت میدم که همه چیز داره دست به دست هم میده تا بتونه سر بزنگاه این یه نفر رو دستش رو کنه یا کارهاش رو بی تأثیر کنه. جای نگرانی تا به اینجا دیده نمیشه ولی احتیاط شرط عقله و احتیاط داشته باشید. درگیری با این یه نفر درد سرساز برات اصلا خوب نیفتاده، چرا که گفته میشه فعلا هم قدرت داره، هم مقام داره، هم حرفش برو داره. هر چقدر خودت رو بیشتر درگیر کنی متاسفانه، یعنی درگیری داشته باشی باهاش، میتونه به ضرر تو این درگیری باشه. تنها کاری که فعلا باید انجام بدی از این یه نفر مشکل ساز که تمام مشکلاتتو زیر سر اون یه نفر هست باید خودت رو دور کنی. خب میخوام که نعلبکی قهوه رو داشته باشم. در ادامه فنجون قهوه و کارتای تاروت رو خواهیم داشت. از بودن و در آغوش گرفتن
یک شخصی که شخصیت مهم زندگی تو هست و حضورش با ارزش برای تو هست خیلی ناراحت میشه. از جفت شدن شما ناراحت میشه. مدام در حال مقایسه کردن خودش با تو میتونه باشه. برای بعضی از دوستانم گفته میشه این یه نفر کسی هست که گاهی وقتا حتی مهر و محبت بهتون میکنه، یا میدونید که برای شما حرفایی رو میزنه که شما رو بخواد خام کنه و سوء استفاده میکنه از احساسات شما. خیلی وقتها بهش اعتماد کردی، این یه نفر مشکل ساز رو، و هر وقت که بهش اعتماد کردی انگار از پشت پای شما رو گرفته و میکشه و نمیذاره شما به هدفهای خودتون برسید، به آرزوهای خودتون برسید. چرا که میگم حس رقابت شدید با شما داره. برای در حدود 20% از دوستانم که توی این فال همراه ما هستند، نه بیشتر، فقط 20% گفته میشه ممکن هست یک انرژی منفی از طرف این یه نفر به وجود اومده باشه. مثلا میتونه حسد باشه که این انرژی منفی حسد یا چشم شور به دنبال شما هست، یا اینکه برای بعضی از دوستانم میتونه انجام کار دعایی یا طلسمی باشه که یه انرژی منفی رو به شما و زندگیتون وارد کرده. طوری که گفته میشه وقتی که تو در کنار اون کسی که در زندگی برات مهم هست، میتونه اون شخص رئیست باشه، میتونه اون شخص آدم‌های دور و برت باشه، میتونه همسرت باشه یا دوستت باشه یا هر کس دیگه، میگه اون شخصی که برای تو مهم هست رو و همچنین تو رو نمیذاره به اون هدفهای خوبتون و احساس خوبی که بین شما باید برقرار شه وجود داشته باشه، اونطور که باید و شاید این احساس وجود داشته باشه دستکاری میکنه و اتفاقهای خوب رو جلوش رو میگیره. حتی تاثیر میذاره روی اخلاق و رفتار خودت. چجوری هست؟ میگه ممکن هست این یه نفر مشکل ساز زندگی شما با کارهایی که کرده باعث شه که گاهی وقتها خودت حساسیت بیش از حد داشته باشی، تصمیماتی رو بگیری احساس کنی که به نفعت هست ولی به ضررت باشه اون تصمیمات، حرفایی رو بزنی که بعداً پشیمون شی. همچنین تمام این چیزهایی که گفتم، یعنی همین حس و حالی که گفتم مثلا حرفایی بزنی که بعداً پشیمون شی، برای اون یه نفری که برات خیلی مهم هست رو هم به وجود میاره. یعنی ممکن هست حرفایی بزنه که تو رو ناراحت کنه و سریع پشیمون شه، یا کارهایی رو بکنه که برخلاف میل و خواستش هست و خودش بعداً تعجب کنه و بگه چرا در اون موقعیت خاص من اون یه کار رو انجام دادم. خب از حروف اسمی این یه نفر ما مجدد حرف نون و همچنین حرف ای رو میبینیم که به وجود اومده، علاوه بر حروفی که توی سینی قهوه گفته شد. حرف ای میتونه هم الف ها رو شامل بشه هم عین ها رو شامل بشه و حرف میم رو هم اگر توی سینی قهوه نیومده بود به حروف اضافه خواهیم کرد از طرف نلبکی. خب دوست مهربون من، شما به یک موقعیت خوب بسیار نزدیک هستید. میتونه این موقعیت خوب یک نفر خوب باشه، یه شخص خوب باشه، شخص به درد بخور باشه، از هر لحاظی، میتونه مالی باشه، کاری باشه، میتونه احساسی باشه. میگه شما به یک موقعیت خوب بسیار نزدیک شدید و این یه نفر مشکل ساز زندگی شما با حسادت‌ها و با کارهایی که از 6 وعده گذشته داره انجام میده شما رو از این موقعیت خوب توی فاصله انداخته، طوری که من دارم میبینم سرک میکشه و باعث حواس پرتی شما میشه نسبت به اون موقعیت خوب و نسبت به اون مقام و جایگاهی که برات حتما که در آینده تاثیرگذار خواهد بود و همچنین برای شما طوری باعث میشه این موقعیت اتفاقها پیش بیاد که شما روند زندگیتون رو به بهبود بره، ولی توسط سرک کشیدن هایی که داره و کارهایی که داره انجام میده مطمئنا باعث حواس پرتی بیش از حد
برای شما خیلی شده و شما هم خیلی حواستون رو جمع کنید. اگر دیدید از یه موقعیت خوب، از یه فرصت خوب با کارهایی که خودتون دارید انجام میدید دارید دور میشید یا اون موقعیت خوب رو از خودتون دارید دور میکنید، مطمئن باش به خاطر کارهایی هست که این یه نفر مشکل ساز داره انجام میده و باید خیلی سریع به خودت بیای و جلوی این که بخوای فرصت‌های خوب رو از دست بدی یا موقعیت و شخصیت‌های خوب رو از خودت دور کنی، نباید این کار رو انجام بدی. خب عزیز دل من، از خصوصیات و از حروف اسمی شخصی که مدام داره مشکل سازی میکنه توی زندگیت حرف زدیم و میخوایم از تصمیماتش بگیم، میخواد در آینده چیکار کنه. گفته میشه که برنامه ریزی هایی که خیلی میتونه دقیق باشه، خیلی میتونه توی روال خودش باشه، انجام شده توسط این یه نفر، طوری که حتما اگر یک جای راه رو حتی با اون نقشه نتونه پیش بره، یه نقشه دیگه جایگزین دیده میشه. کسی هست که بسیار با سیاست هست و برنامه ریزی کرده، ولی اینها دلیل نمیشه شما در گزند این یه نفر قرار بگیرید، چرا که حاله‌ای دور و بر شما تشکیل شده و گفته میشه که این حاله محافظتی شما هست. دوست عزیز من، اگر پاکسازی کردی یا اگر انرژی های خوب فرستادی، کار خوب انجام دادی، میشه گفت که همین انرژی های خوب شما هست که یه حاله محافظتی برای شما به وجود آورده و برنامه ریزی های این شخص رو مدام داره به خطر میندازه و اونها رو یکی پس از دیگری براش حل میکنه و نمیذاره که عملی بشه و اجرایی بشه. اگر میخوای که پاکسازی کنی، اگر میخوای که مثلا شمعی روشن کنی یا نظری گفتی میخوای انجام بدی یا یه کار مثبتی داری انجام میدی، حتما انجامش بده، چرا که ممکن هست این حاله برای دوستان عزیزی که هیچ کدوم از این کارها را انجام ندادن و اگر انجام بدن تاثیرگذاری بیشتری داشته باشه و شما رو تا 9 وعده دیگه شما رو هم توی جزء اون افرادی که حاله محافظتی دارن، یه چتر محافظتی روی سرشون باز شده قرار بگیره و شما هم جزء اونها باشید. گفته میشه که از خصوصیات این یک نفر کسی هست که خشم و غضب خودش رو تا یک جای کنترل میکنه، ولی از یک جایی به بعد به هیچ عنوان نمیتونه کنترل کنه و از کلن صورتش، از حرکاتی که انجام میده، از نحوه برخوردی که داره شما متوجه میشید که داره حسادت میکنه و داره مقایسه میکنه یا ناراحت هست از هر چیز خوبی که برای شما به وجود اومده و ایشون احساس خطر برای خودشون کردن. چشاش رو داره به ما نشون میده که حرف میزنه، یعنی چشاش واقعیت اون چیزی که در دلش هست رو به شما نشون میده. خیلی دقت کنید، اگر به کسی شک دارید ببینید در مواقع حساس چشهای این شخص به چه فرمی میفته، آیا به حالت خشم و غضب میفته یا ناراحت میشه یا کنترل کردن قیافه خودش براش سخت میشه. یکی از خصوصیات بسیار واضح که 100% حسارت خور نداره، حالت و فرم و صورت این شخص موقع این هست که داره حسادت میکنه یا همچنین داره سنگ اندازی میکنه و این سنگ اندازی ها رو شما رفع میکنید و هیچ آسیبی به شما نمیرسه و میدونه که تیرش به خطا خورده. خب نلبکه قهوه من تا به اینجا اطلاعات خیلی خوبی برای ما داد و داره میگه که شما باید حواستون خیلی جمع باشه، چرا که این یه نفر تصمیماتی برای آینده نزدیک داره. یه جورهایی از روی خستگی میخواد یه حرکت بزرگی بکنه و تأثیر بزرگی داشته باشه، یا این تاثیرگذاری میتونه اگر محتاط نباشید واقعا پاگیر کنه شما رو در یه دردسری. حواستون جمع باشه توی 3 هفته آینده شخصی با این خصوصیاتی که گفته شد و از همون اول گفته شد که شما این یه نفر رو میشناسید و میدونید راجع به چه کسی داره صحبت میشه، سعی کنید یا توی حاشیه قرارش بدید یا تحت تاثیر کاراش قرار نگیرید.
احتمال خیلی زیاد این یه نفر بخواد که شما رو وارد یه درد سرسازی کنه تا وعده‌ای که بهتون گفتم تا 3 هفته آینده. خیلی حواستون رو جمع کنید. بریم ببینیم که فنجون قهوه چی میگه. اما فنجون قهوه، خب فنجون قهوه ما دقیقاً حرفی که توی نلبکی اومده. ببینید تا 3 وعده دیگه حواستون رو خیلی باید جمع کنید، چرا که فنجون قهوه من این 3 وعده رو باز کرده. داره میگه که توی این 3 وعده تاثیرگذاری غیر مستقیمه. کسی که تمام مشکلات تو زیر سرش هست بیشتر میشه. چرا میگم تاثیرگذاری غیر مستقیم؟ به خاطر اینکه این بار درد سرسازی که میکنه رد پا از خودش به جا نمیذاره. ممکن هست کسی رو پر کنه با حرفاش. ممکن هست یک نفری با حرفایی که میزنه واقعا ذهنش رو داره شستشو میده. اون یه نفر که داره ذهنش رو شستشو میده با شما مشکلی نداره، ولی حرفهاش همون طوری که توی اول بهت گفتم، توی سینی قهوه گفتم که تریبون داره، انگار حرفش تاثیرگذار هست. گفته میشه این یه نفر با حرفایی که میزنه ممکن هست یک نفری رو به سمت شما بفرسته، اون یه نفر با شما اختلاف پیدا کنه، در صورتی که به هیچ عنوان اصلاً نمیخواسته که این اتفاق به وجود بیاد. حواستون جمع باشه که رکب نخورید ازش. اگر دیدی کسی که یا دوستش داری یا کسی که بودن شما در کنار همدیگه خوب بوده، مشکلی با همدیگه نداشتید، داره برای شما درد سرسازی میکنه، مشکل سازی میکنه، مطمئن باش توسط یه نفر دیگه این یه نفر به صورت یهویی داره براتون مشکل سازی میکنه به خاطر حرفایی که زده. مثلا اگر توی روابط احساسی یهویی شریک احساسیتون با شما بد رفتار کرد، شما رکب نخورید، سعی نکنید چالش به وجود بیاد، مشکل به وجود بیاد. سعی کنید اون مشکل رو به بهترین شکل ممکن و با سیاست کامل خودتون برطرفش کنید. و اگر مشکلات اوج بگیره توی این ماجرا، کسی که ضرر میکنه همون شخصی است که بی تقصیر بوده ولی ذهنش شستشو داده شده، ضرر میبینه و هم خودتو ضرر میبینی. و این یه نفر درد سرساز به هدف خودش میرسه بدون اینکه رد پای از خودش توی این قضیه به جا بذاره. حتما توصیه میکنم خیلی حواستون رو جمع کنید. کسی که از خصوصیاتش بهت گفتم چشمی داره که داره شما رو میبینه و همچنین بهت بگم که ریز اطلاعات شما رو ممکن هست که داشته باشه. درسته که ممکن هست استرس این یه نفر در زندگی شما وجود داشته باشه، ولی هر چقدر بخواید که این استرس ها رو جدی نگیرید به نفعتون هست. یعنی نذارید که تحت تاثیر استرس هایی که گاه و بیگاه به شما داره وارد میکنه یا ترس هایی که از این شخص به شما داره وارد میشه، زندگیتون و تصمیماتتون تحت تاثیر قرار بگیره. راجبش صحبت کردم که تنها نیست. همین یه نفر درد سرساز داره از یه نفر دیگه خط میگیره، مشاوره میگیره یا حتی حرفای یه نفر دیگر رو داره انجام میده، ولی واقعا شما کسی هستید که مثل دیواری از صلابت، استواری در جلوی مشکلاتی که این یه نفر داره برای شما درست میکنه وایستادید و خیلی راحت میتونید که مشکلاتش رو از سر خودتون انشالله به امید خدا باز کنید. عزیز دل من، کاری که انجام میدی استرس نمیگیری، با سیاست، با آرامش و بدون اینکه یهویی با عجله به خاطر اتفاقهای یهویی، شوک‌های یهویی که این یه نفر داره برات به وجود میاره بخوای تصمیم گیری کنی، این کار رو انجام نمیدی. کنترل احساسات خیلی برات مهم افتاده. عصبانیت و خشم کنترل کردنش بسیار برایت مهم هست و با این کار میتونید جلوی سنگ‌اندازی های شخص گفته شده رو خیلی راحت بگیری. اگر بتونی که خشم خودت رو و احساسات خودت رو که در موقعیت های مختلف، توی شوک های مختلف
عوض میشه بتونی مدیریت کنی، از پسش به راحتی برمیای. خب همونطور که در نعلبکی هم اومده بود، داره حالت صورت و فرم صورت رو به ما نشون میده که این یه نفر رو خیلی خوب معرفی میکنه و میگه در موقع خشم و غضب و ناراحتی به هیچ عنوان چهره خودش رو نمیتونه کنترل کنه، نمیتونه نشون نده حس واقعیش رو، چهرهش لوش میده. خب عزیز دل من، آیا شما باید کاری را انجام بدید فعلا براتون صبر افتاده؟ فاصله خیلی میتونه به نفعتون باشه، نه فاصله که واضح باشه این یه نفر رو حساس کنه. با سیاست تمام کارهای خودتون رو پیش ببرید و هیچ گونه درگیری نداشته باشید. شما با فرستادن انرژی های خوب، اگر همونطور که در قهوه اومده بود میدونید شما هم جز اون 20% هستید که این یه نفر درد سرساز برای شما درد سرسازی کرده، حسد داره، چشم شور داره، یه کارهای دیگه کرده، حتما با فرستادن انرژی های مثبت این انرژی ها رو باید از خودتون دور کنید و حواستون خیلی باید جمع باشه که در معرض نقشه های این یه نفر قرار نگیرید. نقشه هایی هست که متاسفانه هر کسی رو میتونه درگیر کنه و پای هر کسی رو وسط بکشه، به جز این که خودشون وسط باشه و رد پای از خودش یا تاثیراتی که داره بر جا بذاره. برای بعضی از دوستانم میگه از دیگر خصوصیاتش این هست که زبون تند و نیشداری داره و علاوه بر شما دیگران هم از معرض زبان ایشون دارن رنج میبرن متاسفانه و مورد آزار قرار میگیرن و ناراضی ناراحت هستن از این قضیه مهم. خب بهتون گفتم که از 2 دسته کارت تاروت براتون کارت میریزم و خب بریم سراغ کارت های تاروتمون و نیت کنید. به امید خداوند و به کمک کائنات کارت های تاروت به نیت شما بر زده و ریخته میشه. خب عزیز دلم، نیت کردی برات کارت بریزم؟ خب همونطور که در اولین کارت داریم مشاهده میکنیم، این یه نفر پشت پرده وایساده. از خصوصیاتش این هست که خودش رو پنهان میکنه و تأثیراتی که داره اکثرا غیر مستقیم هست. تأثیر حرفاش، کارهاش، پنهانی کارهای خودش رو انجام میده. حرفهایی در دلش هست که اونها رو پنهان میکنه، یا اینکه حس درونی خودش نسبت به شما رو همیشه پنهان میکنه و به صورت غیر واقعی. شما شاید فکر کنید با شما مشکلی نداره، در صورت اینکه خیلی میتونه با شما مشکل داشته باشه. کسی هست که همونطور که در قهوه اومده بود دوستان عزیز من، گفته میشه حرفش برو داره و حرف برای گفتن داره. صحبتهاش، کلامش طوری هست که بیش از اندازه تاثیرگذار هست و میتونه شستشوی ذهنی بده و هر کسی رو با حرفایی که میتونه بزنه تحت تاثیر خودش قرار بده یا کسی رو ناراحت کنه با حرفاش و شما و اون شخصی که ناراحت کرده با دلخوری از همدیگه فاصله بگیرید. خیلی وقتها شوکه میشی از دستش یا یهویی متوجه میشی که در مشکلات شما ایشون تاثیرگذار بودن. بعضی وقتا همه کارهای شما خیلی خوب پیش میرفته ولی یهو چرخ دنده انگار وایساده و اون چرخه‌ای که در حال چرخیدن بوده یه چیزی لای چرخ شما رفته و نذاشته که دور چرخ شما به چرخه و زندگی شما توی روال خودش باشه. حواستون جمع باشه که باز هم نقشه داره، همونطوری که در قهوه اومده بود. من 11 روز آینده رو بهتون اخطار میدم بابت اینکه چوبی لای چرخ شما نکنه یا درد سرسازی برای کار شما به وجود نیاره یا درد سرسازی توی مسیر هدفهای شما. حتی برای بعضی از دوستان توی زندگی شما، توی روابط شما خیلی میتونه درد سرسازی کنه. حواستون جمع باشه. این یه نفر از اول زندگیش اگر دقت کنید مدام خودش طوری بوده که زندگیش به جای خوبی نرسیده و مدام مشکلاتی رو توی زندگیش تحمل کرده
نه اینکه بگم شخصیتی هست که خوب هست، میگه کسی هست که کارمای کارش رو پس میداده و کسی که سنگ اندازی میکنه مدام خودش ممکن هست که توی زندگیش سنگ اندازی براش بشه و حتی همین الان هم میگه با مشکلات خیلی زیادی توی زندگیش دست و پنجه نرم میکنه به خاطر کارهایی که متاسفانه انجام میده و این کارها تاثیرات خودشون رو باید وایسه و ببینه که چه جوری داره توی زندگی خودش هم میذاره. پس حس و حال طرف مقابل حس و حال ناراحتی هست و الان غصه‌ای در دلش دیده میشه. گفته میشه که واقعا شما کسی هستید که میتونید که زندگی این یه نفر رو تحت تاثیر خودتون قرار داده باشید. شما شخصی هستید که در واقع داره تحت تاثیر قرار گرفته، یه موقعیت خیلی خوب برای تو شده، یه حس خیلی خوب برای تو شده و احساس خطر میکنه، احساس رقابت بیش از حد و اگر دقت کنی خیلی ازت تقلید میکنه. مثلا چیزی بخری دقیقاً همون چیز رو بره بخره. این یکی دیگه از خصوصیاتش هست. یا کاری رو انجام بدی که باز هم دوباره بره همون کار رو تکرار کنه. خیلی حواست جمع باشه در این مواقعی که این یه نفر داره کارهای شما رو تکرار میکنه واکنش خاصی از خودتون نشون ندید. هر چقدر بی تفاوت تر باشید بسیار میتونه به نفعتون باشه و چون حس رقابتی شدیدی با شما داره این کارها رو مدام داره انجام میده. جلوی طرح و نقشه های شما رو میگیره، جلوی کارهای شما رو میگیره و این که شما بخواید لذت ببرید از اون جایی که هستی، از اون زندگی که داری، این لذت بردن رو نمیذاره به صورت تمام و کمال انجام بشه. موقعیتی که تو داری باعث حسودی شخص مورد نظر شده، چشم داره به صندلی یا جایگاهی که تو داری و اگر کس خاصی داره به تو توجه میکنه، مخصوصا اگر اون شخصی که داره به تو توجه میکنه جنس مخالف تو باشه، اصلا تاب و تحمل این موضوع رو نداره و خیلی سریع واکنش‌های تند یهویی از خودش نشون میده. من دارم میبینم که شما در دل یک نفری جایی باز کردید که باعث برانگیخته شدن احساسهای پلید در دل این یه نفر شده. مطمئناً یا حس رقابت یا اینکه تسخیر دل یک نفری باعث به وجود اومدن و شعله‌ور شدن بیشتر احساسهای خشم و عصبانیت و پلید بودن این یه نفر میشه. اگر دیدید که توجه یک نفری باعث میشه که کسی که داره مشکل سازی میکنه برات مشکل سازی های بیشتری به وجود بیاره، سعی کن که نقش بازی کنی فعلا. یعنی توجه این یه نفر رو به طور عادی نشون بدی و پررنگ نکنی، حس حسادتش رو بیش از این شعله‌ور نکنی، همه چیز رو عادی نشون بدی. فعلا زمان در افتادن با این یه نفر نیست، چرا که هر کاری ممکن هست از دستش بر بیاد و کارهایی رو انجام بده که متاسفانه به شما ضربه بزنه. همون 3 هفته‌ای که بهتون گفتم خیلی حواستون رو جمع کنی که به هیچ عنوان حتی 1% با این شخص در افتادن فعلا وجود نداشته باشه. دست کارت دوم، خیلی خبر خوبی رو دارم میبینم توی دست کارت دوم براتون. میگه شما راهی براتون باز میشه به زودی که از این یه نفر درد سرساز خیلی قشنگ فاصله میگیرید و از گزندهای این یه نفر در امان خواهید بود. شما کسی هستید که مسیر زندگیتون خیلی متفاوت‌تر خواهد شد و اگر مدام طوری بوده مسیر زندگیت که این یه نفر میتونسته تأثیر بذاره، از اون حالت تأثیرگذاریش بیرون میاد. احتمال جابجایی، دوری، فاصله گرفتن، حتی فاصله گرفتن این یه نفر به خاطر مشکلات دیگه و عدم توجهش به شما خیلی میتونه زیاد باشه. منتها زمان و صبر میطلبه، صبری که شاید باید منتظر باشی فصل حتی عوض بشه، یعنی 3 ماه بیشتر
یا حتی تا 6 یا 9 ماه فصل رو داره به ما نشون میده، با عوض شدن فصلی نهایتاً تا 9 ماه دیگه که از 3 ماه تا 9 ماه هست، کسی که درد سرسازی کرده یا دیگه توانی برای ادامه این راه نداره یا انقدر کارما درگیرش میکنه که دیگه سرش به زندگی خودش گرم میشه و بی توجه میشه. پس این 3 هفته رو فراموش نکن که خشمش رو به وجود نیاری یا با کارهایی که انجام میده شما در تلاش قرار نگیری که بخوای که یه چیزی رو عوض کنی یا تصمیم بگیری که بعداً بر علیه تو بشه. فعلا صبر کن و کارتا و قهوه مدام شما رو به صبر دعوت میکنن. چرا؟ بدون این که کاری انجام بدی، سختی رو وارد زندگیت کنی، این یه نفر از شما فاصله خواهد گرفت و کافی هست تا اون موقع فقط حفاظت کنی از خودت. خب کارتای من از درد سرسازی های دیگه‌ای که براتون انجام داده، یه موقعیتی که مدام داره به چالش میندازه و یه چیزی که مال شما هست و خیلی دوست داره که به دست بیاره. احتمالا شما نقطه ضعفی از خودتون در مقابل این یه نفر نشون دادید، چرا که میگه میدونه که باید دست بذاره رو کجا، چرا که میگه این یه نفری که راجبش باهات صحبت کردم مطمئن هست که از چه طریقی میتونه شما رو و اعصاب شما رو درگیر کنه و دقیقاً دست میذاره روی نقطه ضعف شما و سعی کن که دیگه نقطه ضعفت رو که نشون دادی حساسیت راجبش نشون ندی. اگر حرفی شما رو ناراحت میکنه، اگر کاری شما رو ناراحت میکنه، سعی کن که دیگه راجبش زیاد حساسیت تا یک مدتی نشون ندی و اگر ببینی که دیگه شما حساس نیستید راجب اون قضیه، مطمئن باشید که دیگه کاری به کار شما راجب نقطه ضعفتون نخواهد داشت، چرا که مدام به دنبال این هست که بدون شما چی ناراحتتون میکنه، چی باعث آشفته شدنتون میشه و همون یک کار رو انجام میده و یه جورهایی به هدفش میرسه. هدفش به وجود آوردن ناراحتی، خشم، غضب در دل شما و اینکه یک نفری که شما حضورتون توی زندگیش مثل این هست که اتفاق نو و جدید براش به وجود اومده، شما خیلی متفاوت هستید، خیلی خاص‌تر هستید، میخواد که این جایگاه خاص برای شما نباشه. مطمئنم که شما زیبایی خاصی دارید و خیلی در توجه دیگران هستید، یعنی دیگران به شما توجه خاص و ویژه‌ای دارن، حرف زدنتون میتونه خوب باشه، اخلاق و رفتار و ظاهرتون ممکن هست خوب باشه و تمام اینها رو میتونید با همدیگه داشته باشید و به خاطر این هست که مورد توجه قرار گرفتی. این که مورد توجه قرار گرفتی باعث شده که کمی قلقلک پیدا کنه ذات آشوب و ذات سیاه اون یه نفر درد سرساز زندگی تو. خب دوست عزیز من، امیدوارم که این فال به شما کمک کنه در به وجود آوردن اتفاقهای خوب واسه خودتون و زندگیتون. از اینکه همراه من بودی خیلی ازت سپاسگزارم و تو رو تا فردا و یک فال دیگه به خدای بزرگ میسپارم. تا فردا، خدا نگهدارتون باشه.